Welcome back to the Jesus series. به سری مجموعه‌مون که درباره عیسی مسیح بود خوش اومدید. Let's just get the context for what we're going to look at tonight. بیاین فقط یک جمع‌بندی بکنیم و با هم ببینیم که توی این ویدیو قراره با هم در مورد چه موضوعی صحبت کنیم. In the previous two videos, we saw John the Baptist question whether Jesus was the Messiah. توی چند ویدئوی هفته‌های اخیر با هم در مورد این صحبت کرده بودیم که یحیی تعمید دهنده سوال میپرسید که آیا عیسی همون مسیح وعده داده شده هست یا نه. And Jesus sends the reply back, proving to John that he is. و عیسی هم خب در جواب سوالی که یحیی پرسیده بود براش جواب میفرسته و میگه که بله من همون مسیح هستم. And then he defended John to the people and John's commitment to God. و بعد در ادامه میاد دفاع میکنه از یحیی در حضور مردمانی که اونجا هستن و در مورد تعهد یحیی به خدا و خوب بودنش برای مردم توضیح میده. And he also criticized Israel for the way they treated John and the way they were treating him. و خب از اون طرف هم میاد سرزنش میکنه مردم رو که چقدر بد با یحیی رفتار کردن و چقدر بد با خود عیسی دارن رفتار میکنن. Essentially, he says to them, whatever we do, because you don't like the way we do it, you won't accept us. ازشون انتقاد میکنه و میگه که هر کاری که ما بکنیم شما قبول نمیکنید چون کاری که ما داریم انجام میدیم اون طوری که شما میخواین نیستش. You've got this image in your mind of how things should be done. یه تصویری یه چیزی تو ذهنتون دارین و فکر میکنید که همه چیز باید اونطور انجام بشه. And whatever we do, whatever I do, you will still find a reason just to reject me. و هر کاری من انجام بدم باز هم شما یه دلیل و بهونه‌ای پیدا میکنید که بخواید من رو رد کنید. And we thought about how this showed how resilient and hardworking Jesus was. که خب به ما نشون میده که چقدر هم عیسی سخت داشته تلاش میکرد و سخت کارهاش رو ادامه میداده. That this was 2 years before his crucifixion. و این قضیه تازه 2 سال قبل از به صلیب کشیده شدنشه. And he still went on hoping and preaching, even though he knew most people would reject him. و با وجود اینکه میدونست خیلی از آدم‌ها رد میکنن عیسی رو، باز هم در طول تمام این 2 سال پیش میره، بشارت میده و به مردم خبر رو اعلام میکنه. Because he wanted to save anyone he could. چون عیسی فقط میخواسته که هر کسی رو که میتونه رو پیدا کنه و اونها رو نجات بده. But what we're going to look at tonight, we see Jesus very critical of the cities that had heard him and rejected him. حالا میایم توی ویدئوی امروزمون، توی این ویدئو میخوایم با هم در مورد قسمتی صحبت کنیم که عیسی میاد انتقاد میکنه از شهری که ازش متنفر هستن و اذیتش کردن و ردش کردن. And he shows the fact they rejected him show they weren't really interested in God, and so they would not have God revealed to them by Jesus. و بهشون نشون میده که این حقیقت که اونها عیسی رو رد میکنن و خدا رو رد میکنن اینه که نمیخوان خدا رو بشناسن و خدا از طریق عیسی مسیح دیگه به اونها آشکار نمیشه و اونها خدای حقیقی رو نخواهند شناخت. So first of all, let's read verses 20 to 22. متی باب 11 هستیم، صفحه 1267. آیات 20 تا 22 رو میخونیم. آنگاه عیسی به سرزنش شهرهایی پرداخت که با اینکه بیشتر معجزاتش در آنجا انجام شده بود توبه نکرده بودند. وای بر تو ای خورزین، وای بر تو ای بیت سیدا، زیرا اگر معجزاتی که در شما انجام شد در سور و سیدون روی میداد، مردم آنجا مدتها پیش در پلاس و خاکستر توبه کرده بودند. اما یقین بدانید که در روز داوری تحمل مجازات برای سور و سیدون آسانتر خواهد بود تا برای شما. So he picks these two nearby towns in Galilee. میاد 2 تا از اون شهرهایی رو که نزدیک جلیل بودن رو انتخاب میکنه و تو حرفاش استفاده میکنه ازش. Chorazin and Bethsaida. که شهرهای بیت سیدا و خورزین بودن. And then he compares them to 2 other cities called Tyre and Sidon. و میاد این 2 تا شهر رو با 2 شهر دیگه که اسمشون سور و سیدون بودن مقایسه میکنه. This was very powerful. خب این کاری که داره میکنه خیلی مهمه. Tyre and Sidon were 2 cities in the Old Testament that were opposed to God and Israel. سور و سیدون 2 شهر خیلی معروف تو عهد عتیق بودن که مخالف خدا بودن.
And because of their pride and their badness, they were eventually destroyed. و به خاطر غرور و بدیهایی که داشتن در نهایت خدا این شهرها رو نابودشون میکنه. And Jesus says these two cities were better than the two Israelite cities in Galilee. و عیسی تو حرفاش میگه که این دوتا شهر بدی که خدا نابودشون کرد بهتر از این دو شهر اسرائیلی هستن که در اطراف جلیل هستن. He says to them, look at all the miracles you've seen. You've seen the Son of God in your towns doing miracles. بهشون میگه به تمام معجزاتی که کردم نگاه کنید. شما این همه معجزه رو از من تو این شهر دیدید. If that had happened in Tyre and Sion, they would have repented. اگر مطمئنا این همه معجزه تو سور و سیدون اتفاق میافتاد، اونها مطمئنا توبه میکردن. But they're almost, he says, Tyre and Sidon are thought of as better than you, Chorazin and Bethsaida. و میگه که سور و سیدون از شما خورزین و بیت سیدا خیلی بهتر عمل میکنن. And then he does the same thing again, but with a more powerful example. و دوباره باز همین کار رو انجام میده ولی یه مثال حالا مهمتری در ادامه میگه. Verses 23 and 24. آیات 23 و 24. و تو ای کفرناهم آیا تا به فلک سر خواهی افراشت؟ هرگز، بلکه تا به اعماق هاویه فرو خواهی افتاد. زیرا اگر معجزاتی که در تو انجام شد در سدوم رخ میداد تا به امروز بر جا میماند. اما یقین بدان که در روز داوری تحمل مجازات برای سدوم آسانتر خواهد بود تا برای تو. Sodom was known as almost the most famous evil city in the Old Testament. توی عهد عتیق سدوم یک شهر خیلی معروف بوده که معروف بوده به شرارت‌های زیادی که داشتن. It was a place full of pride and evil sin. پر از گناه و غرور و چیزهای شرارت انگیز بوده این شهر. It was so wicked, God completely destroyed it. انقدر این شهر شریر و بد بوده که خدا کاملا اون شهر رو نابودش کرده. But again, Jesus says to Capernaum, you're worse than Sodom. ولی باز هم عیسی داره اینجا همین کار رو انجام میده و با کفرناهم مقایسهشون میکنه و میگه که شما حتی از سدوم هم بدتر هستید. He says, if I had gone to Sodom and done the things I've done in Capernaum, they would have repented. بهشون میگه اگه من به سدوم رفته بودم، اون کارهایی که تو کفرناهم انجام دادم رو اونجا میکردم، اونها مطمئنا تا حالا توبه میکردن. What he's saying to these Jewish towns is they were so full of pride and arrogance. چیزی رو که اینجا عیسی داره به ساکنین این شهرهای یهودی میگه، داره بهشون میگه که اینها پر از غرور و خودبینی هستن. Because in the Old Testament, Tyre and Sidon and Sodom were specifically known for their pride. چون توی عهد عتیق سور و سیدون و سدوم هر سه شهر معروف بودن به اون غرور و تکبرشون. God mentions that specifically about them. و خدا هم دقیقاً اومده همین مشخصه رو در مورد این سه شهر گفته. But he tells these Jewish towns, you're more proud than them. ولی اینجا داره میاد به این شهرهای یهودی میگه که شما حتی مغرورتر از اون آدمهای اون شهرها هستید. That's why he says to Capernaum, you think you're up there, but you're going to be brought down. واسه همینه که به کفرناهم میگه که فکر میکنی بالا هستی و جایگاه بالایی داری ولی به پایین انداخته میشی. Because all these proud people who thought they knew best, they all rejected Jesus. چون تمام کسانی که مغرور بودن و فکر میکردن خودشون بهترین رو بلدن و چیز درست رو بلدن، همشون عیسی رو رد کردن. This just shows how most of Israel was just so proud and bad. که این قضیه به ما نشون میده اغلب آدمایی که تو اسرائیل بودن اغلبشون مغرور و آدمهای بدی بودن. And so Jesus gives a powerful prayer in verses 25 and 26. توی آیات 25 و 26 عیسی در ادامه یک دعایی میکنه. در آن وقت عیسی اظهار داشت: ای پدر مالک آسمان و زمین، تو رو می ستایم که این حقایق را از دانایان و خردمندان پنهان داشته و بر کودکان آشکار کرده ای. آری ای پدر، زیرا خوشنودی تو در این بود. So, Jesus prays to God and thanks God. خب عیسی میاد اینجا دعا میکنه به درگاه خدا و شکرگزاری میکنه ازش. And talks about these things, which refers to, his teaching and his knowledge he was giving. و میاد در مورد این چیزها صحبت میکنه. یعنی خب داره اشاره میکنه به تمام اون علمی که داره، اون تعالیمی که داره از سمت خدا به مردم انتقال میده. He says to God,
you were happy to hide these things from the wise and the ones who thought they were wise. و میگه که تو میخواستی که این حقایق از کسانی که عاقل و دانا بودن یا فکر میکردن که دانا و خردمند هستن از اونها مخفی کردی. And he says, and you were happy to reveal them to little children. و در ادامه تو حتی خواستی که این حقایق رو به کودکان ظاهر کنی و به اونها بشناسونی. And he's using children as a symbol for humble people who are willing to learn and listen. خب از کلمه کودکان استفاده کرده به صورت نمادین، میخواد به آدم‌هایی که فروتن هستن و خوشحالن که بیان و این حقایق رو بشنون و گوش بدن کلام رو اشاره میکنه. So to those proud ones who rejected him, he says, well, God won't reveal the truth to you. پس اونهایی که مغرور بودن، عیسی بهشون میگه که خدا اون حقایق رو بر شماها آشکار نمیکنه، از شماها پنهان نگه داشته. And he makes the same point again in verses 27. و بعد تو آیه 27 هم باز همین نکته رو تکرار میکنه. پدرم همه چیز را به من سپرده است. هیچ کس پسر را نمیشناسد جز پدر و هیچ کس پدر را نمیشناسد جز پسر و آنان که پسر بخواهد او را برایشان آشکار سازد. This is so powerful. خب بازم خیلی نکته مهمیه. He says, God has given me, the Son, all things. داره میگه که خدا به من که پسرش هستم همه چیز رو داده. And I'm the only one who truly knows God. و من تنها کسی هستم که به صورت کامل خدا رو میشناسم. And I will only reveal God to those who I choose to reveal him to. و تنها خدا رو به کسانی آشکار میکنم که من انتخابشون کنم. What he's saying to them is, if you don't want to come to me, if you don't want to learn, I won't reveal the truth about God. چیزی که داره با این حرف بهشون میفهمونه اینه که اگر تو نخوای به سمت من بیای و نخوای که حقایق رو درک کنی، من هم خدا رو و حقایق مربوط به خدا رو به تو آشکار نمیکنم. So to those who were being proud and arrogant and saying, well, we don't want you, Jesus. پس کسانی که مغرور بودن، متکبر بودن و عیسی رو نمیخواستن و ردش میکردن. He says, fine, well, you won't understand then the beauty of what I can tell you about God. عیسی هم بهشون میگه که خب خودتون اگر نمیخواین من هم اون زیبایی ها و حقایق مربوط به خدا رو بهتون نشون نمیدم. Now this is quite a lesson for us. این قسمت یه درس مهمی برامون وجود داره. We can only learn about God by learning about Jesus, by following him. این که تنها میتونیم با دنبال کردن عیسی و با یاد گرفتن از عیسی در مورد خدا یاد بگیریم. And you know, it's possible to be a Christian, even a baptized believer, and still not be learning from Jesus. و این رو میدونید که حتی امکانش هست شاگرد مسیح باشیم، تعمید داشته باشیم ولی چیزی ازش یاد نگیریم. We can say, I'm a Christian, I've been baptized. میتونیم خیلی راحت بگیم که من یه مسیحی هم، تعمید هم شدم. But if we aren't really listening to what Jesus says in the Bible, ولی اگر واقعا به حرفای عیسی که تو کتاب مقدس نوشته شده گوش ندیم، if we aren't really trying to understand it and do what he says, اگه تلاش نکنیم چیزی که به ما میگه رو درک کنیم و اون رو در عمل اجراش کنیم، then we're proud and we won't learn anything about God. در این صورت ما هم یه آدم مغروریم و هیچی از در مورد خدا یاد نمیگیریم. And Jesus tells of the people who will truly come to him. و عیسی هم این رو به کسانی که واقعا با جون و دل به سمتش میان میگه. So verse 28 first of all. آیه 28. بیایید نزد من ای تمامی زحمت کشان و گرانباران که من به شما آسایش خواهم بخشید. So he says, and this invitation is for everyone, come to me if you're weary and I will give you rest. بهشون میگه که این دعوتی که داره میشه، این دعوت از همه به عمل میاد. حالا کسانی که زحمتکش هستن و میخوان که درک کنن بیان به سمت عیسی و عیسی بهشون اون آسایش و آرامش رو میده. Now of course there's lots of ways Jesus can give us rest. خب به روش‌های مختلفی عیسی میتونه این آسایش رو به ما بده. He can give us rest from a fear of sin and death, knowing that we can be saved through his grace. از یک طرف آسایش رو با اون اطمینانی که میتونیم از گناهانمون بخشیده بشیم و نجات پیدا کنیم از طریق مرگ و رستاخیز عیسی میتونه بهمون عطا کنه.
He can give us rest because he gives us a hope which we can trust in. یا مثلا با امیدی که به ما میده که میتونیم به واسطه همین امید به عیسی اعتماد و اطمینان داشته باشیم، این آسایش رو بهمون میده. But he's talking about something much more specific in these verses. ولی توی این آیات داره در مورد یه چیز خاص‌تر صحبت میکنه. He's talking about a rest from pride and always thinking about ourselves and having to prove that we are good and we are the best. اینجا داره در مورد آسایش و راحتی از اون غروری که در درونمون داریم صحبت میکنه. اینکه دست از اون غروره برداریم و خودمون رو بهتر نبینیم. Because look at what he says in verse 29. ببینیم تو آیه 29 چی میگه؟ یوغ من رو بر دوش گیرید و از من تعلیم یابید، زیرا حلیم و افتاده دل هستم و در جانهای خیش آسایش خواهید یافت. So he says, I want you to learn about my gentleness and humility that's in my heart. پس داره بهشون میگه میخوام از اون افتاده دلی و اون خوبی که تو قلب خودم دارم از من یاد بگیرید و اون رو درکش کنید. And this is a wonderful insight into Jesus, which is what we're doing in this series. خب این یکی از اون مشخصات فوق‌العاده‌ایه که عیسی در درون خودش داره و که ماها میخوایم یاد بگیریم و هدف این ویدیوها توی این مجموعه هم همین هستش. He says, in my heart, I am gentle and humble. پس عیسی میگه که من در قلب خودم حلیم و افتاده دل هستم. He didn't care about having to prove himself. و اصلا اهمیتی نمیداده که بخواد خودش رو اثبات کنه. He knew he was doing what God had told him to do and he was following God right. عیسی میدونسته که کاری رو که خدا بهش گفته بود رو داره انجام میده و اون رو باید به نحو احسن انجام بده. All he cared about was that people would follow God. He didn't care if they were cruel to him. و اصلا اهمیتی نمیداده که آیا مردم نسبت بهش شرارتی انجام بدن یا نه. چیزی که براش مهم بوده این بوده که مردم بیان و خدا رو دنبال کنن. Because of that, he wasn't proud. When people were nasty to him, he didn't get angry and shout back. واسه همینم وقتی مردم بهش بدی میکردن، عیسی مسیح عصبانی نمیشد، سرشون داد نمیزد و این غرور رو در خودش نداشت. He wasn't trying to prove himself to others. He was just making sure he followed what God said. اهمیتی نمیداد که بخواد خودش رو به دیگران ثابت کنه. فقط چیزی که براش مهم بود این بود که اون چیزی که خدا بهش فرمان داده بود رو به درستی انجامش بده. One of the biggest causes of stress and problems for all of us is trying to prove ourselves. یکی از بزرگترین چیزهایی که باعث استرس هممون میشه این قضیه است که همش میخوایم خودمون رو به دیگران اثبات کنیم. We want people to think good of us. همش میخوایم که کاری کنیم مردم در مورد ما فکر خوبی داشته باشن. We want to prove that we're better than others. همش میخوایم ثابت کنیم که ما از دیگران بهتریم. We start thinking about ourselves. و همش به خودمون فکر میکنیم. Jesus says, forget that. عیسی میگه اینو فراموشش کن. Just focus on me and God. و فقط به من و خدا تمرکز کن. If you can say genuinely, I'm following Jesus and God, اگر واقعا بتونیم بگی که شما داری خدا رو و عیسی رو به درستی دنبال میکنی I'm trying to do my best for them, و بگیم که تمام تلاشم رو میکنم که این کار رو به نحو احسن انجام بدم، you don't have to worry what other people think. در این صورت دیگه نگران این که مردم چی در مورد ما میگن نمیخواد باشی. You don't have to prove that you're something good or wise or powerful. دیگه لازم نیستش که بخوایم ثابت کنیم آیا چیزی خوب هست یا چیزی مهم هست یا چیزی عاقلانه هست یا نه. You don't have to have a high position in the church. و نیازی نیستش که بخوام یه مقام بالایی توی کلیسا داشته باشیم. You don't need a big job or a big house. احتیاجی به این که بخوام یه شغل فوق‌العاده‌ای داشته باشیم یا یه خونه بزرگی داشته باشیم نه نیستش. You just need to be following God humbly. تنها چیزی که هممون احتیاج داریم اینه که فروتنانه خدا رو دنبال کنیم و ازش اطاعت کنیم. And look at what he says in verse 30. بیایم ببینیم تو آیه 30 عیسی چی میگه. چرا که یوغ من راحت است و بار من سبک. He says this yoke is the easiest, it's the lightest burden. داره بهشون میگه که این یوغ آسونترین و سبکترین باری هست که میتونید حملش کنید. He doesn't mean that following him is easy. این حرف عیسی به این معنی نیستش که دنبال کردن عیسی کار آسونیه. Following Jesus can bring persecution and trouble.
در حقیقت میدونیم که دنبال کردن عیسی میتونه در ادامه برای ما شکنجه و مشکلاتی به همراه داشته باشه. It may bring trouble and persecution, but that's worth it for the better thing you get. ممکنه که دنبال کردن عیسی مشکلات و بدیهایی رو، مشکلات و آزارهایی رو برای ما به دنبال داشته باشه، ولی شایسته این هست که این مشکلات رو تحمل کنیم، چون یک چیز خیلی بهتری در ادامه منتظرمونه. And the better thing you get is the calmness, the rest, the peace of mind. و بهترین روش هم که بتونیم این رو بگذرونیم با اون آرامش فکری و اون آسایش و آسودگی هستش. The ability to not be consumed with pride, which just leads to anger and sin. اینکه درگیر اون غروره نشیم، عصبانی نشیم. Just to focus on God and Jesus and doing the best for them. و فقط بر خدا و عیسی متمرکز بشیم و تمام تلاشمون رو بکنیم که کار درست رو براشون انجام بدیم. That's why Jesus was able to do what he did. عیسی مسیح هم دقیقاً همینطوری تونست اون کارها رو انجام بده. And he asked us to learn from him and have that same spirit in our hearts. از ماها هم میخواد که ازش یاد بگیریم و ما هم دقیقاً همین انگیزه رو، همین حس رو توی قلبمون داشته باشیم. To forget ourselves or trying to prove we're something good. ازمون میخواد که خودمون رو فراموش کنیم، دنبال ثابت کردن خوبیای خودمون نباشیم. And just learn what Jesus wants us to do and try our best to do it. و یاد بگیریم ببینیم عیسی میخواست چه کارهایی انجام بده و ما هم تمام تلاشمون رو بکنیم که اون کارها رو انجام بدیم. And that is true rest. و این اون آسایش واقعی هستش. Very different to those people in the villages who were so proud. که خیلی خیلی متفاوت بود از اون آدم‌هایی که توی اون روستاها زندگی می‌کردن و خیلی مغرور و متکبر بودن. And that way Jesus says is the way to truly understand and learn about God. و این چیزی رو که عیسی داره بهشون میگه اون راه درست و واقعی یاد گرفتن در مورد خدا هستش. Thank you very much. ممنونی.